سلام دوستان، بخشیده بر روزی زبان تاجیکی. ما کارمندان سفارت آمریکا تصمیم گرفتیم که با شما یک شعر از شاعر سلیم کنجه قرائت کنم. زبانی مادریم، دولتی من، غرور و افتخار و قدرتی من. زبانم هست و من هم زنده هستم. زبانی من نشان و ملتی من. زبانم چشم سار روزگار است، تراوت بخش مانند بهار است. چو شعر رودکی زیبای و دلکش، مثال شعر حافظ شیردار است. برون آید زبان از قومی مادر، چو مهری نورامی مادر. چو شیری مادری پاک و مقدس، عزیز و معتبر چو نامی مادر. زبان مادری رودی زرفشان، زبان مادری لعلی بدخشان، زبان مادری چون غنچه گل، زبان مادری چون مرغی خوشخوان. زبان مادری قند و نبات است. زبان مادری میاز حیات است. زبان مادرش هر کس نداند، حقیر و بنوای و ببساط است. زبانم چون هما پرواز بینما، چون مطرب پرده دل ساز بینما. زبان را هر کس پاکیزه دارد، در بختش خدایا باز بینما.